چای بخورین. دیگه؟ بریم سیمی بازده هیچی بریم از ما کالا گرفت کاکای ما را آورده کالای. خب دوستای نازنین سلام، امیدوارم همش میجور صحتمند باشین. از شاید از گپ آیلین کم کم فهمیده شدین که منظور از چی هست. دیگه بسیار خوشحال هستم از اینکه شما دوستا را بازم با خود دارم. امروز خوشبختانه بسیار زیاد خوشحال هستم بخاطر که چیزی که من میخواستم، البته چیزی که من سوغاتی برام آمده و دوستای ما بر من روان کرده از ایندیا، او به دستم رسیده. دیگه براتون نشان میدم که چی هستم. این عزیزا بر ما رسیده. دیگه فعلا ما و آیلین هیجان زده هستیم، خصوصا آیلین به خاطر که احتمالاً برای زیم کدام چیز روان کرده و ببینیم که چی روان کرده. بسیار هیجانی. Are you excited؟ Yeah. بسیار هیجان زده است. بریم دوستا یک جا میبینیم که دوستای ما چی روان کرده بر ما. خب عزیزا سو خوب کالا وردک کاکای دادک امادک. خب کاکای پارسل آوردک. پارسل وردک. خب دوستای نازنین پارسل به دست ما رسیده. دیگه منتظر پدر آیلین جان نمیتونیم بشینیم، خاطر که پدر آیلین جان دیگه سرکار است، شاید حدوداً 2 سال 3 سال دیگه بیاد و ما و آیلین بسیار هیجان زده هستیم تا این رو واسه سرکار امادک ایسان باید. آره بخیر. دیگه ما چون میفهمیم دوستای چی است؟ کالا دیگه پایچما کلاس ماست کلاس دوست پایچماس دوست پایچماس ماست. ها دیگه از دیگه بریم داخلش میبینیم که چی روان کرده دوستای ما. مثلا نشانیه دیگه این نشانی طوری است که پست نشده، بلکه دوستای ما از ایندیا آمدن در ملبورن و ما چون قرار بود ملبورن بریم میره بگیریم از پیشش، ولی متاسفانه که نشد دیگه. ملبورن نشد که بریم اونجا برای زندگی. به خاطر اینجا که ما نشدیم دیگه بر اونا گفتیم که خیلی شما ما را از خیر خود از طریق پست بلیز ما را یکین، به خاطر که دمی روزا بسیار محفلای خوشی و بسیار زیاد است دیگه. هم محفلای خوشی دوستا و هم بخیر از خود گنمو گرفتیم خانه و خانه کاکای از کلا وردک دیگه دوستای نالی اوکی نالی میریم بخیر با هم دیگه یک جای باز میکنیم. باز میکنیم اینجی. بسم الله بخیر. بسم الله. کاغذ خدیس میشه نمیشه خوش مقایچی بیارم. قیچی؟ ویش کن قیچی جست قیچی میکنه نمیکنه میبنه چی میگنه باز تو باریم باز نبلشینه. صبح من هبه بردیز ما شدیم کلا مبشینیم مبون میشینیم. از ما کدا آیلین جان هیجان زده. جیخون گوش میکرد کردیم. چقدر گرنگی. چقدر گرنگ. واسم شاید قبل. نمیشه. باشه. چی کنم؟ خوابم برای. یا نه؟ آیلین جان خواب کرد؟ خراب کرده. ها؟ بیا اینجا بشین اینجا. خب پیچیده من چه کنم؟ بازم پیچیده کنم. این عزیزا اینا با ما رسید. بریم که داخلش چی هست دیگه. از هندوستان بر ما چی روان کرده دوستای نازنین ما عزیزای ما و دوستی
از یاد اونره که تشکری خاص کنم از فرهناز جان، از مادرش و از پدرش، به خاطر که بسیار زحمت کشیدن دیگه، رفتن اینا را خریدن و بر ما روان کردن، خصوصا از فرهناز جان و دیگه از مادرش. ها؟ دوستان خشخش نیقدر نمیفهم چه من برای اسپیم برای از ما اون پیش هست برزانی هست. شاید در اسلام روان کرده باشد. تو چه خبری باشیم؟ چی بریم سایا؟ باید بیاد دوگان پلاستیک دولم اگه باشیم چی خیلی کار مید یعنی شفت دولم روی خانه دیگه خشپش شد. خب خیلی جوار شده. خب تو باشه تا ازمازدک میخواه این دیگه شم باز کنم و بهتر دیگه دیگه شم برده باز نمیکنم دیگه با خدا آمون سال هم تو پیش کرده دیگه آدم ایران میمونه اگه قیچی کنه یک وقتا چیز که داخلش هسته و قیچی میشه. واو دوستان من بسیار هیجانیم. و دوستان نازنین یک لباس هندی حتی بسیار لباس مقبول یا پنجابی فکر کنم. پنجابی رنگ چه رقم موشه دیگه آبی رقم هست اما آبی تیره. بیا اینجا بشی مادر پلیز. واو بیام پاجامشی این پاجامش از چیه پای چپی را خواستم که از اینجا شی تو خب لباس های هندی تویم این رقمی دیگه پوشیدنش بسیار عالی است، بسیار مقبول است و رنگ دلخواهیم هستم. البته رنگش در قسمت رنگش فرهناز جان بسیار میگه سرقه به خرج داده و بسیار رنگ مقبول انتخاب کرده و دست درد نکنه. تشکر از همین ازت تشکر میکنم. خب دستایی که بچه مستون برآمد داخل از این لباس داخل چادرش لباس دیگه هم هسته بیام چادرش از دو چادرش هم بسیار مقبوله. دیگه میشه بانم استو مالو میشه ازم رنگش بسیار مقبوله. ما چادر بردن میدونی لباس های بچه خرم نشان میدم. واو از من که از آیلین مقبوله. حتما این دوست آیلین روان کرده. البته بازم خواهر فرهناز هسته، خواهر کوچکش رویا جان. این دیگه رویا جان به نظرم برش گرفته. این هم لباس های هندی هسته شبیه لباس های خودم فقط رنگش متفاوته و این یزی زرده چادر ما واو یس چادر چقدر مقبولن. دستش درد نکنه. تشکر بسیار زیاد رویا جان. از رویا تنکیو کن. تنکیو رویا جان. تنکیو رویا جان. بیا زنی پیدا کنیم این ازم نشان بدی. این
آدم باید خیلی سپاسگزار باشه که از اینکه دوستای خوب نصیب آدم میکنه و دیگه به فکر آدم هستم. من بسیار خوشحال هستم دیگه که همچون دوستاد رو اینیم ازی و این هم چادره ایلین خانم. چادر ازی این قمیسته یا اینطوری پوشیده میشه. اینطوری بیوتیفول. خب داخل از یک چیز دیگه هم هستم. ببینیم که ایش چیه. این بیزماست؟ خبر داریم بچیم این لباس های اسپینیه. نه بیزماست. باش که ببینیم داخل از چیه. البته ما برای کی گفته بودم اگه برام لباس خریدی یکان چیز دیگه هم بخر که این از هم برام خریده. واو دوستا بیزماست نکلس؟ نکلس گردن بندم رو آن کرده. البته گردن بند هندی چندین رنگ است. بخاطر که من خودم خواستم گفتم که چندین رنگ داشته باشه که با هر رنگ با هر لباس همخوانی کنه و آدم بتونه در هر لباس بپوشه. بخاطر که نمیشه به هر لباس آدم چی بگیره گردن بند میگیره. بیزماست نکلس یا گوشوارایشی یا ماتکش. نه بیزماست. بسیار مقبوله. بینجا بشی؟ بماجه بیزماست. رایس تویا؟ بیزماست بکن ماما باش. سوری این گوشوارش ده گوشت نمیشه بخاطر از اینکه ایش هم چی نیاز داره نمیشه فعلا. خب دستشون درد نکنه فرهنگ جان و مادر جانش و چی پدرش بخاطر که پدرش هم بسیار زحمت کشیده اینا رو برده تحویل داده و در ضمن رویا جان تشکر بسیار زیاد که از اینا هم بود از توفه ایندیا بر من و نفری که خودش آمده در اینجا در استرالیا البته در ملبورن هستن شهر ملبورنش اونا بر من چی توفه آوردن. واو. این لباس هم لباسی 50 پیس فکر کنم هم لباس 50 پیسته که ایرم مادر شکران آورده بر من دیگه تشکر بسیار زیاد مادر شکران جان. بیا مادر اینجا بشی تو. اینم مادر شکران جان آورده که خودش البته پرند استرالیا آمده و لباسش بود یا پایجامشی البته دن پایجامش هم طور گلدوزی داره. واو دو جوره لباس است. یک جوره لباس و یک جوره دومش است. واو و اینی لباس رو آورده البته این سرپتلونی است. تشکر مادر شکران جان دست درد نکنه بسیار زحمت کشیدی. ایرم مادر شکران بر من آورده البته یام چادر است گرچه بخاطر که من اینجا چادرم سر نمیکنم در اینجا هم چادر سر نمیکردم ولی بازم گفتم بعض وقتا خوب است آدم چادر داشته باشه بعض جا نمیشه باید چادر بپوشه. نیش چی است؟ نیش چیه؟ تابلیده بر دندان دردیست فکر کنم بچه مثلا از ایستا جایم. اینیش چیه؟ ایش هم دوایه یه هم دوای دندان هسته یه هم برای ایسا روان کردم. واو دشم درد نکنه دیگه. تشکر بسیار زیاد از کلگیشون البته از پدر شکرانم تشکری کنم به خاطر از اینکه زحمت کشیده اینا را از ملبورن تا اینجا را فرستاده پست کرده و دیگه دشم درد نکنه. بسیار زیاد من خوشحال ساختین محفلات در راه هسته و خیلی نزدیک لباسا میتونم دیگه در محفلات خوشی استفاده کنم. برو خوابسی اما خداحافظی این بپوشی؟ بپوشی دوستا چطور است؟ یک دفعه ترای کنیم بیایم یا یکی باش ببینیم بخیر در محفل خوشی وقتی که پوشیدین یا باش ما میبینین چطور؟ خیلی؟ بپوشی حال بپوشی؟ خب
یک تو بپوش، یک تو ترای کن، بازو بکمانده شی. باز ما از خود دیگه اول خوب ما یک پچما بپوشم بالا بپوشم. باز نکن نه نگلاس آوردک. خب بزا این گرچه با نشان داده بودم ولی بازم گفتم سه نشان دیدم. این لباس آیلین خانوم است، اینم چادرش است، اینم لباسایی است که بر من مادر شکران جان روان کرده. البته برام از اونجا در آن ما گرفته دیگه. اینی هم ماتیکه گوشوارشی گردنبندش آیل جناب وقت پوشیده و اینی لباس را همچنان بر من فرحنا جان و مادرش اینا بر من روان کرده. دستشان درد نکنه. بسیار زیاد تشکر. واو بیوتیفول. چرخه بزن برا باز برو چرخه بزن. واو خوش آمد. پوشید دیگه از ما خو نشد. خیر باشه. باز ما بخیر از خدا در محفل می پوشم، در محفلی که قرار است بخیر خود ما داشته باشیم و شاید در محفل که خود ما داشته باشیم در او بپوشیم یا شاید در محفل کسی دیگه از یا محفل دوستان. به هر حال من تا برتان یک گپ بگویم که محفل خوشی، البته خوشی از خود ماست و هم در راه هسته که باز در اون محفل هم بخیر ما و شما هم دیگه خودم میبینید. منتظر از اون ویدیوی من هم باشین و از اون محفل خودم من یک ویدیو بسیار از این که دوستای نازنین و هموطنای نازنین ما که ویدیوی ما رو میبینین. با اینکه ما خیلی وقتا میشه فعالیت نداشتیم و هم تو کم فعالیت داریم، با آنم این که شما ما رو حمایت میکنین بسیار زیاد تشکر. دست شما درد نکنه دیگه. تا ویدیوی بعد و تا دیدار بعد شما رو به خداوند یکتا میسپاریم. وقتتان خوش، روز و شبتان خوش دیگه. بای بای. بای بای. خداحافظ.